اینطوری میخواید دین رو برای مردم آسان بکنید با زیر پا گذاشتن احکام الهی؟ ببین کتله در آورده خورد کرده یک کتله میمانیم غیر از خود ما دیگر کسی هم در اونجا نمیمانیم. این کار ما اشتباه هست. در قرن 21 حداقل از همین فکرتان 10% استفاده بکنید. روز قیامت الله شما پرسان میکنه چرا از این مغز و فکر و عقلی که برای دادم استفاده نکردی و پوش کردی و بالا گذاشتی. امروز متاسفانه دو چیز را ما در پوشه نهادیم از آن هیچ استفاده نمیکنیم. یکی قرآن کریم هست. قرآن کریم را هم پوش کردیم و آن را گذاشتیم بالا. در قرآن چی گفته بوده نمیشنویم، نمیخوانیم، فقط یک بوسه میزنیم. یک عقل خود را و فکر خود را پوش کردیم در داخل سر خود و از آن هیچ استفاده نمیکنیم. فلانی چی میگه، این چی میگه، همون گفتار روان هستیم. سرنوشت ما هم چی میشه؟ کشور ما عقب مونده، خود ما فقیر، نادار، در به در میگردیم. این شد روش مسلمانی. پس بیاییم روش مسلمانی خود را بگونی کنیم که الله میگه والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیها صما و عمیانا. عنوان کور و کر این قضیه را قبول نکنید. تفکر بکنید، تدبر بکنید و با تفکر و تدبر هم بپذیرید و هم رد بکنید. این روش دینی و روش اسلامی است. بله، ببینید در احکام الهی، در امور اعتقادی، در امور غیبیات تفکر و تعقل کردن اصلا انسان رو گمراه میکنه. تفکر و تعقل کردن در اموری که امور غیبیات است، امور احکام است، امور اعتقادی است، مردم رو گمراه میکنه. مردم مثلا چرا مجسمه شدن؟ برای خداوند جسم قائل شدن چون با عقلشون جور نیامد که خداوند یک موجودی باشه که جسم نداشته باشه، مثل ما علیه بالله، مثل بشر دست و پا و سر و چشم نداشته باشه، مکان نداشته باشه، چون به عقلشون جور نمیامد. تعداد دیگری گفتن چون خداوند خالق است و اگر خالق باشه و مکان داشته باشه و مثل ما دست و پا داشته باشه، پس فرق این خالق با مخلوق چی است؟ عقل. نه، از عقل کار گرفتن. اینا چیکار کردن؟ صفات الهی رو تعطیل کردن، تأویل کردن، صفات الهی رو براش تفسیر مجازی کردن. این تفسیر مجازی رو از کجا آوردن؟ از عقلشون آوردن، گمراه شدن معطله. کسایی که صفات الهی معتزله شیعه شدن، صفات الله سبحانه و تعالی را انکار کردن، وجه الله را انکار کردن، ید الله را انکار کردن، وجود الله سبحانه و تعالی را انکار کردن، استوا را انکار کردن، چون با عقلشون جور در نمی آمد. برادر عزیز، دعوتگر گرامی، خیلی از امور دین ما هست که ما چون امور غیبیات است و علم ما و علم الله سبحانه و تعالی و حقایق ماورای که ما میبینیم، ماورای طبیعت یا غیبیات، اینا با عقل ما جور در نمیاد. همه چیزو نمیشه که تو با عقلت بسنجی. احکام الهی از طرف الله سبحانه و تعالی، ببینید همه آیاتی که در او احکام الهی است، اکثرا ببینید در آخرش عزیز حکیم، عزیز حکیم. چرا عزیز حکیم در اونجا بیان میشه؟ آیاتی که در او رحم و مروت الله سبحانه و تعالی از غفور و رحیم در آخره، این صفات الهی که در آخر آیات ذکر میشه، اینها کلش دلایل است. در اینا باید شما تفکر بکنی که الله سبحانه و تعالی صفاتش رو چطور در آیات مختلف، در یک جا میگه عزیز حکیم، در یک جا میگه غفور رحیم. میگن در مجلس هارون الرشید آیه تلاوت شد، شیخ الاسلام آیه را خواند، گفت السارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما جزاء بما کسبا نکالا من الله والله غفور رحیم. یک بدو بی سواد از اون آخر بلند شد گفت حاشا ان یکون هذا کلام الله، امکان نداره که این کلام الله باشه. همه بلند شدن، شیخ الاسلام، خلیفه، شمشیر بیارین، جلاده بیارین، گردنشو بزنین. چی شده؟ آیت الهی رو انکار کرده. والله حاشا ان یکون هذا کلام الله. گفت والله یک بار دیگه بگی گردنتو میزنم. گفت بیارید مصحفو بیارید. مصحف آوردن، باز کردن، السارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما جزاء بما کسبا نکالا من الله والله عزیز حکیم. گفتم عزیز حکیم، نه غفور رحیم. صفات الهی در ارجا بیان شده، این با دقت اونجا، چون ببینید در اینجا حکمت مطرح هست در قطع دست، نه آمرزش و رحم و مهربانی الله سبحانه و تعالی که در جای دیگه در آیه‌ای که در اونجا عفو و بخشش و رحمت الهی است، در آخرش میگه والله غفور رحیم. یعنی تفکر در هر جا، تو به در ذات الهی تفکر بکن، آخرش میری یا مجسمه میشی، یا مشبهه میشی، یا معطله میشی. همینایی که گمراه شدن به خاطر چی؟ چون از عقلشون آمدن
خواستن الله سبحانه و تعالی رو ثابت بکنن. هر کسی که با عقلش امور غیبیات رو بخواد در موردش چیز بکنه گمراه شده. هر کس با عقلش بخواد احکام الهی رو بررسی بکنه، رجم زانی رو انکار کردن، نمیدونم قطع دست رو انکار کردن، قتل مرتد رو انکار کردن. همینایی که احکام دین رو انکار کردن هم فکران شما مانند شما در این قرن 21. چرا؟ چون احکام الهی را آمدن با عقل خودشون سنجیدن. چطور امکان دارد 4 نفر مسلمان جمع بشن یک زن بیگناه معصومی رو که حالا شوهر داشته رفته زنا کرده باید انقدر با سنگ بزنی که بمیره؟ من در یک برنامه گفتم حکم رجم در زمان در تقریبا 1 قرن اسلام شاید 1 بار 2 بار شده، در 100 سال 1 بار 2 بار. روزانه 300-400 نفر در هر کشور در حوادث ترافیکی میمیرن. بعد بگیم قوانین ترافیکی رو بردارید چون که سبب کشته شدن مردم شده. اما این جرمی به این بزرگی است که یک زن یا یک مرد میاد به زنش خیانت میکنه، به فرزندانش خیانت میکنه، به دختر و پسرش خیانت میکنه، به فامیل همسرش خیانت میکنه، به فامیل خودش خیانت میکنه، در جامعه خیانت میکنه، در امانت خیانت میکنه، در میثاق غلیظ که ازدواجش خیانت میکنه. گفتن این رو بکشید، سنگسارش بکنید. جرمی به این بزرگی، عقابی به همین بزرگی باید داشته باشه. اما اینا آمدن چیکار کردن؟ امروز ما باید مثل دینمان رو باب دندان غربیا بکنیم. به خاطر همین گفتن سنگسار کردن در قرآن نیومده، به خاطر همین در حدیث آمده، حدیث هم ما قبول نداریم، چون از عقلشون کار گرفتن.